از برکات ادعیه مأثوره‌ای که از ائمه علیهم السلام هست، یکی از برکات اونها این است که این دعاهایی که از ائمه رسیده است پر است از معارف الهی. این دعای کمیل، این دعای ابی حمزه سمالی و بقیه دعاهایی که وارد شده است، اینها پر از معارف الهی است که کسی اگر این دعاها را بخواند و بفهمد، علاوه بر اون ارتباط قلبی و اتصالی که پیدا می کند به ذات اقدس الهی و حضرت ربوبی، علاوه بر این یک مبلغ عظیمی از معارف را از این دعاها انسان فرا میگیرد. و اشار لی فی الاخرت الی عفوی و کرم معرفتی یا مولای دلیلی غلک و حبی لک شفیع لک و نوازق من دلیلی بدلال. به جوانها من قویاً توصیه می کنم که به ترجمه این دعاها توجه کنند. این دعای عرفه، این دعای ابی حمزه پر از معارف است. این دعاها